چقدر پسرت نازه، ماشالله. کاملا به آرمان رفته. ولی خوب تقدیرش عین مادرشه. خدا نکنه. این چه حرفی داری میزنی؟ خدا بهش عمر طولانی بده. تو چرا انقدر ناامید هستی دختر؟ وقتی یه انسان همش توی تاریکی و تنگنا قرار بگیره آبجی، پس اون ناامید نباشه چطور باشه؟ و توی این جامعه که بیوه بودن انگار بزرگترین گناهی. حرفای گذشته رو فراموش کن. یه زندگی جدید رو شروع کن. زندگی من با رفتن آرمان تموم شد و رفت. تارا با مرده ها نمیشه مرد. اما اونی که میمیره کسی که پشت سرش جا میذاره رو راحت نمیذاره آبجی جون. تارا جان تو رامی، من غذا آوردم، بیا میز حاضر کن. تارا جان، تو هم دست رو تو بشور بیا. باشه چشم. چی شده؟ تونستی باش حرف بزنی؟ داشتم حرف میزدم، اما این هنوزم تو شوک احساسیه. از صبح ور دلشی اما هنوز نتونستی حرف بزنی؟ دیره، تا الان باید عقدم میکرد. من مستقیم نمیتونم بهش بگم دیگه که ما میخوایم شوهرت بدیم. شما دوتا چه حرفی داشتین میزدین؟ منو با فریب اینجا آوردین آره؟ ما منظور بدی نداشتیم تارا جان. ما فقط صلاح تو رو میخوایم. شما چطور فکرشم کردین من به راحتی برای ازدواج دوم حاضر میشم آبجی؟ ببین، سعی کن اینو بفهمی. بیا اینجا بشین. تا کی میخوای تنها بمونی؟ تا کی میخوای تنها زندگی کنی؟ وقتی زندگی بیوگی رو میتونی تحمل کنی، ادامه دادنش اونقدر سخت نیست. و ضرز من پسرمم دارم. داری احساساتی تصمیم میگیری تارا جان. داری حماقت میکنی. وقتی پسرت 7 سالش بشه، خانواده شوهرت اونو ازت میگیرن، چون این وارث اون خانواده است. اون وقت میخوای چی کار کنی؟ نه، من پسرمو به هیچکی نمیدم. واسه همین دارم بهت میگم برای تو بهترین تصمیم اینه که ازدواج کنی و از این شهر که هیچ، از این کشور بری. و من یه خواستگار خیلی خوب برات پیدا کردم. شما برای من خواستگارم پیدا کردی؟ آره پیدا کردیم. واسه این که ما نگرانتیم. ما نمیذاریم تو کار احمقانه ای انجام بدی. و تصمیممون اینه که تو هرچه زودتر ازدواج کنی. به هیچ وجه. جای آرمانو هیچ کس نمیتونه توی زندگی من بگیره. تو فقط احساساتی شدی تارا جان و من این تصمیم احساسی تو قبول ندارم. هرچی میگم اونو قبول کن و با فکر و دقت تصمیم بگیر. برای فکر کردن چیزی نیست. من نمیخوام فکر کنم. من میخوام دوباره خونه خودم برگردم. میخوام خونه شوهرم برگردم. تو دیوونه شدی. برای چی میخوای بری اونجا؟ توی اون خونه برات هیچ جایی نیست. اگه هم بری روز دوم از اونجا میندازنت بیرون بندازن و بچه‌تو ازت میگیرن. اصلا یه یتیم خونه‌ای بچه‌مو میبرم. میخوای بری خونه بی زنا؟ میدونی اونجا زنا رو به چه کارایی مجبور میکنن و چطور زندگی اونجا دارن؟ ببین، ما دشمن تو نیستیم. خانوادتیم، صلاح تو میخوایم. به همین دلیل اومدیم که تو رو عقد کنیم و با خودمون ببریمت. رئیس یاور خیلی آدم خوبیه. ببین حتی حاضره که با یه زن بیوه ازدواج کنه. آبجی، به هم اعتماد کن تارا. تو اونجا اصلا اذیت نمیشی. یه زندگی راحت و پر از آرامش داری. ببین حتی حاضر بچت رو هم قبول کنه. همچین خواستگاری کجا میتونی پیدا کنی؟ یه ذره برای این مورد فکر کن. ربا میره حال دا محرم تو